برای آستین‌های چاکدار آموزش بدم که این یه روش خیلی ساده هست که از داخل هم هیچ جای چرت پارچه نمیافته. بریم ببینیم. برای درست کردن این مدل بیلیتی برای چاک آستین، اول آستینتون رو قبل از اینکه درزاشو به هم وصل کنید روی زمین پهن میکنید. این الان یه آستین فرضیه ها، آستین واقعی با سانتیمتر نیست. من فقط برای اینکه شما بدونید کجای این باید این بیلیتی رو باز کنید این تیکه رو آماده کردم. ببینید فرض کنید این الان آستینه، این قسمت پیش هست که چرت خورده، این روی پارچ هست و من آستین رو به پشت برمیگردونم. باید لب مچ آستین رو تقسیم بر 3 بکنید و 1/3 که توی قسمت پشت آستین قرار گرفته. اینجا الان پشت آستینه، اینجا پیش آستینه. پیش آستین گودتره و توی الگو من با یه چرت اینو مشخصش کردم و به پارچه انتقالش دادم که گمش نکنم. پس 1/3 دم مچ از سمت پشت وارد میشم و خطی که میخوام اون بیلیتی رو برای چاک روش بدوزم و میکشم. بلندی این چاک خیلی سلیقه‌ایه. بعضی از چاک ها هست که خیلی بلنده، حتی تا آرنج میره. یعنی توی طراحی‌های خاص، توی مدل‌های خاص شما ممکنه که همچین مدلی رو ببینید. اما توی حالتهای نرمال، بیشتر توی پیراهن‌های مردونه، بلندی‌های 12 تا 15 سانت رو میتونید براش در نظر بگیرید. الان از اینجا به بعد دیگه من الان نمیام اینو تقسیم بر 3 کنم اینا خودتون شما رو الگوهای اصلیتون انجام بدید. من دیگه از اینجا به بعد فقط میخوام روش دوخت این بیلیتی رو توضیح بدم. با خطکش گونیا یک خط با زاویه عمود بر دم مچ آستین میکشم. من بلندی 12 سانت رو براش در نظر میگیرم. من با مداد میکشم برای اینکه شما تو فیلم ببینید. شما سعی کنید خطوطتون رو حتما با صابون بکشید. بعد از اینکه مقدار چاکو بالا رفتم، به صورت عمودی از طرفین این خط از هر طرف 1 سانت و 1 سانت عمود به این شکل خارج میشم. اینجوری. دوباره از این نقطه 1 سانت پایین میام به این شکل و اینجا رو حالت مثلث به همدیگه وصل میکنم. دقت کنید الان اینجا پشت آستین هست، روی آستین انجام نمیدم به خاطر اینکه نمیخوام این علامت هم روی پارچه بیفته. خط وسط رو میبرم تا اینجا، بعد به طرفین قیچی میکنم. این قیچی که به طرفین میزنین خیلی تا لب نرید، به خاطر اینکه وقتی که باز میشه اون وقت خیلی بیشتر از جایی که چرت زدید باز میشه، بعد به مشکل برمیخورید. اینم این شکلی به این طرف. اینو قیچی کردم. حالا احتیاج دارم به اون نواری که باید دور تا دور این دوخته بشه. بعد از اینکه اینجا رو چرت زدم، برای بریدن نواری که دور این باید دوخته بشه باید 2 برابر این بلندی چاک که به این شکله، یه 12 سانت اینجا، یه 12 سانت اینجا، 24 سانت و به اندازه پهنای این نوار. پهنای نواری که الان من میخوام اینجا بدوزم 2 سانت هست. پس شد 12 تا 12 تا 24 تا 2 سانت هم پهنای بند که میشه 26 سانت. من میخوام از این پارچه اون بیلیتی رو یا اون نواری که دور چاک دوخته میشه رو در بیارم. ببینید توی این مدل چاک خیلی اصلا مهم نیست که شما نوارتون رو از راه در بیارید یا از بیراه. فرض کنید مثلا شما دارید با یه پارچه راه یه بولیز شومیز میدوزید. دلتون میخواد اون نواری که دور چاک دوخته میشه راهش برعکس بیفته. پس میتونید به راحتی از بیراه اون پارچه برای درآوردن این نوار استفاده کنید، ولی اصلا عریب نباشه. پس راه و بیراه بودنش هیچ فرقی نمیکنه. این الان بیراه پارچه من هست.
من یک خط صاف میکشم، به این نوار لایی هم نمیدم، روش عدد 26 رو علامت میزنم. پهنای این نوار 2 برابر پهنای، ببینید اینجا تا اینجا پهنای نوارم 2 سانته، 2 برابر پهنای نوار به علاوه 2 سانت، پس 2 ضرب در 2 4 به علاوه 2 6 سانت. پهنای این نوار هست. من اینجا با استفاده از همین خط کشم 6 سانتشو علامت میزنم و دو طرفشو گونیا میکنم. اگر پارچه های خیلی لخته یا اینکه البته بیشتر این مدل بیلیتی رو تو پارچه های لخت واقعا نمیدن، بیشتر برای پارچه های نخی استفاده میشه. تو پارچه های لخت از همون یه شیوه دیگه‌ای که توی دوخت شومیز من توضیحشو دادم از اون شیوه استفاده میشه. این بیشتر برای کارهای اسپورته، مثل پیراهن‌های شومیزی که سرشونه‌هاش افتاده از سبک پیراهن مردونه رو داره. خب این مستطیل من دورشو برش میزنم. چون الان این پارچه سفیده و رو پشتش مشخص نیست، من براتون اینو میکشم برای اینکه بدونید این الان پشت این پارچه هست و اینجا روی پارچه هست. خب حالا با استفاده از اتو این شکلی اینو تا میکنم. داخل پارچه، پشت پارچه داخل قرار گرفته. اینجا یه سوزن میزنم، اینجا هم همینطور. دولای بستش به سمت خودمه و شروع میکنم به این شکل خط میندازم. دارم اینجا رو روی اینجا قرار میدم و خط میندازم. به این شکل. حالا یکی از این سمتاشو خالی 1 سانت خالی چرخ میکنم. ببینید فرق نمیکنه کدوم یکی از این طرفا، یکی از طرفا رو 1 لا 1 سانت چرخ میکنم. سرقامی هم نمیخواد. حالا سمتی رو که چرخ کردم دوباره میارم اینجا، تا میزنم، سوزن میزنم. اون علامت دوختم یه علامت نشونه برام دیگه. به جایی که 1 سانت با صابون علامت بزنم، اون دوخت برام یه نشونه شد و کارمو تسریع میکنه. به این شکل خط تاشو میندازم. از اتوی سردم حتما برای پرس کردنش استفاده کنید. وقتی که اینجا این کارو کردم میتونم این دوخت داخلی رو بشکافمش. فقط شما وقتی که این دوخت رو میزنین میتونید از همون اول که دارید میزنیدش نخو درشت کنید، درجه نخو که راحت تر شکافته بشه. من حالا این کارو نکردم ولی شما حتما انجامش بدین که راحت شکافته شه. بعد از اینکه نخو بلند کردم، حالا این پارچه من چون خیلی نازکه چروک این کشیدن بهش موند، من دوباره یه اتو روش میذارم فقط برای اینکه چروکش رو دوباره صاف کنم. ولی ببینید خطش هست دیگه بخار بهش نمیدم، فقط چروکش رو صاف میکنم به این شکل. خب حالا میریم روی آستین. آستین رو به رو میکنم. ببینید چجوری جلوی خودم قرارش دادم. سمت بالای آستین سمت منه، سمت دم مچ به سمت
روبرو قرار گرفته و روی آستین الان به سمت منه. این تیکه رو که نواری که آماده کردم سمتی که تا نزدم، ببینید این سمت رو تا زدم، اینو نمیخوام، این سمتی که تا نزدم رو میذارم زیر اینجا. آها راستی یادم رفت بگم که وقتی که این نوار رو در میارین 1 سانت هم بلندتر بگیرینش، همیشه عیبی نداره، به خاطر اینکه وقتی که این دوختش تموم میشه بالاشو خیلی تمیز میتونین صاف کنین و برش بزنین. ببینید من اینو به این شکل الان شروع میکنم به سوزن زدن. نگاه کنین، میخوام اینجاشو دقیق ببینید که بعد ادامه میدم. اینو دیگه این شکلی تو دستم میگیرم. خب اینجا میخوام یه چیزی رو خیلی بهش دقت کنید، چون اینجا محل چرتیه که اینجا باید باز بشه و رد بشه. نگاه کنید از اینجا تا اینجا، از اینجا تا جایی که چرت باز میشه از 1 سانت نباید بیرون بزنه. یعنی اگر من اینجا چند تا علامت 1 سانتی بزنم، وقتی که این باز میشه، ببینید فرض کنید این نوار صاف روی زمینه و این باید این شکلی بیاد اینجا قرار بگیره. این چرتا رو داریم برای اینکه اینا بتونه دهنش باز بشه و روی خط صاف قرار بگیره. منظورم اینه که از اینجا تا اینجا از 1 سانت بیشتر اصلا نشه، وگرنه پارگی ایجاد میکنه. وقتی که این شکل قرارش دادم، نزدیک این چرت رو سوزن میزنم، خیلی نکشیدش. ببینید اینجا، ببینید این یه حالت این شکلی توی گوشه ایجاد میشه. وقتی میخوام این ور رو سوزن بزنم، اینجا رو به این سمت تاش میکنم و روی زمین گذاشتم که فکر کنم بهتر از این که تو دستم بگیرم متوجهش بشین. دوباره اینجا رو ببینید، این گوشه رو این شکلی گوشهش رو پیدا میکنم و اینو اینجا قرارش میدم. حتما چک کنید که بیشتر از 1 سانت نشه. این سوزنتون رو نزدیک اینجا بزنید، دور نزنید، اینجا نزنید، وگرنه اینجا تکون میخوره جا به جا میشه. و دوباره ادامه میدم تا آخر. حالا اینو 1 سانتی چرخش میکنم. از اینجا شروع میکنم 1 سانت چرخ کردن، حتما سرقائمی میزنم و به این شکل تا نزدیک برسم، بعد سوزن رو برمیدارم. ببینید دوخت باید حتما از اینجا عبور کنه. ببینید تاکید میکنم اینجاشو، میبینید چه شکلی نگه میدارم این گوشه رو. اینجا پایه رو بلند کنم اینجا. اون طرفتر اگر بزنم اون پارچه تا شده رو میگیره و اشتباهه ها. الان از زیر چرخ میارمش بیرون و بهتون نشونش میدم و 1 سانت تا آخر ادامه میدم و سرقائمی. خب نگاه کنید، ببینید اینجا رو اگر من دوخت اینجا میبردم، وقت اینو نباید نیشگون بگیره، از سرش گذشته، یعنی اون آزاده. الان نگاه کنید هیچ از این پارچه گرفته نشده، نه از این و نه از این. خب ببینید این الان این شکلی دوخته شده. من الان میخوام اتوش کنم. وقتی میخوام اتو کنم به پشت میذارم روی سر طیاره تا جایی که اینجا چرت خورده. خیلی به اونجا کاری نداشته باشیم، چون لایه هم نداره. احتمال اینکه بخواد تار و پودش
گسسته بشه هست، بنابراین خیلی اصلا بهش کاری نداشته باشین. آروم اینجا رو به این سمت که هل دادن با خود اتو، برای اینکه این پارچه نغلطیده باشه روی این هلش میدم و اینجا رو یه اتو میزنم. از پشت دارم اتو میزنم، این طرف و بعد این طرف. ببینید آروم یعنی اصلا نه جایشو میکشم، اینجاشو حتما سر تیاره میذارم به این شکل. بعد از اینکه اینو اتو کردم، حالا چون از اون طرفم خط تا انداخته بودم الان خیلی راحت برمیگرده، این برمیگرده روی این، دیگه لازم نیست که من الان بیام تازه اینجا رو تا بزنم، خیلی راحت این روی این برمیگرده. الان اومدم به روی پارچه. خب از اینجا شروع میکنم، سوزن میزنم به این شکل. اینجا هم همین شکلی باز میشه دیگه، چون دو تا چرت خورده قشنگ اینجا باز میشه. اینجا رو سوزن میزنم. حالا این رو یه نیش بخیه چرخش میکنم. دقت کنید من این نوار رو عمدن از خود پارچه نگرفتم، برای اینکه برای شما وقتی دارید میبینید راحت تر بتونید تجسمش کنید برای کار خودتون. خب این رو میخوام نیش بخیه بزنم. دقت کنید الان من اون نخمم رنگ متضاده ولی این کامل اومده روی اون، یعنی دوخت زیری نباید مشخص باشه. راجع به دوخت نیشم که بارها توضیح دادم. لب این درز این چرت اوله تا به اینجا برسم این شکلی میام، سوزن رو داخل نگه میدارم، پایه رو بلند میکنم، این پارچه رو رد میکنم از بغلش، دوباره اینجا پایه رو بلند میکنم. هر وقت میخواین پایه رو بلند کنی حتما سوزن داخل باشه. به این شکل تا بالا. سرقائمی هم که داره. خب این دوخت روش شد. حالا بریم برای اتو دوباره. قبل از اینکه کار خاصی انجام بدم اول اتوش میزنم. یه بار این طرف و یه بار این طرف. دقت کنید خیلی من به اون جایی که چرت زدم اون مثلثی اصلا کاری ندارم برای اتو کردن، فعلا کاری ندارم. این از حالا اینو آستین رو به رو میندازم. وقتی که شما پایین این مچو درست کردین یه سمت این چاک بلندتره یه سمت این چاک کوتاه‌تره، اینو باید این شکلی تاچ کنید. ببینید این سمتی که بلندتره به این شکل انگار اینجا میخواد یه زاویه 90 درجه درست کنه،
نگاه کنید، یعنی اینجا این خط با این خط انگار داره یک زاویه 90 درجه درست میکنه و پهنای این نوار از اینجایی که چرت زدیم نباید جلوتر بیاد. اینو این شکلی با دستم درستش میکنم و اینجا رو با اتو یه خط تا میرزم فقط اینجا و پرس. بعد این شکلی برش میگردم. این کارو توی پارچه‌هایی که یکمی زخیمن نمیتونین انجام بدین، به خاطر اینکه اینجا چند لا پارچه روی هم میاد و خیلی زخیم میشه. ولی این یکی از تمیزترین مدل‌های دوختن این مدل چاک هست، به خاطر اینکه از پشت هیچ چرتی نداره. یه روش دیگه هم برای دوختن این مدل چاک هست که اون روش چرت داره، ولی من خودم همیشه اینو بیشتر ترجیح میدم. خب وقتی که به اینجا رسید، حالا ما باید اینجا یک رودوزی لازم داریم. اینا کاملا سلیقه‌ایه اینایی که میگم. من با مداد میکشم برای اینکه برای شما مشخص باشه، وگرنه هیچ وقت شما این کار نکنید، با صابون بزنید. از این گوشه این مثلثی که این بالا ایجاد شده من 2 سانت و نیم یا 3 سانت فرقی نمیکنه، واقعا سلیقه‌ایه. 3 سانت اینور و 3 سانت اینور پایین میام. من بعد اینجا رو چرخ کنم، یعنی از اینجا چرخ میکنم میام اینجا و میام اینجا و میام اینجا. بنابراین اینجا رو با سوزن میبندمش، اینجا هم یه سوزن میزنم و میرم پشت چرخ. خب حالا چون اینجا یکم زخیمه، من از اینجا به این شکل با دوخت نیش شروع میکنم، پایه رو زمین میذارم برای اینکه اجتناب بشه از اینکه زیرش نخ گوله بشه. چند تا شلال با دست اول چرخ و جلو میبرم، 2 تا شلال برای سرقائمی به عقب برمیگردم و اینجا دوباره با دست برای اینکه نیاد جلو دیگه. ببینید کجا سوزن رو داخل بردم. پایه رو بلند میکنم، کارو میچرخونم و دوباره یکم کمکش میکنم. اینجا خیلی دقت کنید که جای درستی سوزنتون داخل بره، چون دوخته روی اینجا دوخته مهمی هست. اینجا میام و دوباره روی خطی که علامت زدم سوزن داخل میره، پایه بلند میشه و دوباره اینجا این چاک بسته میشه، یک سرقائمی کوچیک بهش میزنم. خب حالا روش یه اتو بذارم و پرس روی این خیلی مهمه. پایینش رو اصلاح میکنم. ببینید گفتم پایینش رو همیشه مثلا یه ذره این نواره رو بلندتر بگید، برای اینجاست. اگه سرش بیرون زده باشه بهتره که شما اینجوری اصلاحش کنید و یه پایینه یک دست داشته باشید. دیگه پرسم از روی اون برمیدارم. اون موقعی که دوخت رو دوختم اینجا نیش زدم، این طرفش هم اگر نیش میزدم الان اینجا هر دو طرف خط داشت و خیلی اسپورت ترش میکنه. کسایی که دوخت رودوزی رو دوست دارن اونجوری هم میشه انجامش بدن. این یه روش خیلی تمیزیه برای دوختن این نوبیلیتی. پشتش هم اگر نگاه کنید ببینید، حالا اینجا الان به خاطر اینکه من با نخ مخالف چرخ کردم، به خاطر اینکه مشخص بشه یه ذره این شکلیه، شکل قشنگی خیلی نداره، ولی اگه نخ هم رنگ باشه خیلی خوبه و حسنش اینه که پشت کار دیگه چرت وجود نداره، چون توی اون یکی مدل که معمولا دوخته میشه از پشت کار شما پارگی پارچه رو میبینید که هیچ کارش هم نمیشه کرد.
ببینید زیرش هم الان همین شکلی. اگر حالا اون دوخت دومم زده بودم اینجا هم یه دوخت میافتاد که پهنای اینم قابل تغییره طبق سلیقه خودتون. مثلا این الان 2 سانتیه، اگر میخواستین 1 سانت و نیمی بشه اون اولش که یک خط میکشم بعد یه خط عمود بهش میکنم، از هر طرف 1 سانت میرم تو اونجا باید از هر طرف 75 میلی یا همون 7 میل رو علامت بزنید که عرض این کمتر بشه. عرضش کاملا قابل تغییره. خیلی ممنون که به این آموزش گوش دادین.